السلام علیکم. در نوار با خبر و رویدادهای آخرین روز بخش اخبار تلویزیونی سوخ در استودیو با شما جهانگیر صابر. گرفتن پیش راهی حقوق ویرانکنی و جنایتکاری در مملکت ما به یکی از سمت‌های استوار سیاست دولت تبدیل یافته، زیرا در مملکتی که جنایت صادر نمی‌شود، در مملکتی که حقوق ویرانکنی از جانب اهالی به نظر نمی‌رسد، در آنجا صلح و امنیت برقرار می‌گردد، پیشروی و ترقیات نیز به نظر می‌رسد. به همین خاطر دیروز در مجلسگاه شعبه تعلیم خلق و مؤسسه تا مکتبی ناحیه مشورت با اشتراک خادمان شعبه کارهای داخلی شده گذشت و در آن اساسا مسائل بالایی مورد محاکمه قرار گرفت. حالا در همین خصوص در جمع آمده که در تالار مجلس‌های شعبه تعلیم خلق و حقوق پیوست دیرکتوران مکتب‌ها و نمایندگان ارگان‌های حقوق و ترتیبات شرکت ورزیدند. در جمع آمد مفتش شعبه کارهای داخلی ناحیه اکمل عبداللطیف معروضه کرد و در دوام نطقش عاید گرفتن پیش راه جنایتکاری و حقوق ویرانکنی در نتیجه نفهمیدن مضمون و ماهیت دین مبین اسلام به هر گونه گروه‌های ویرانکار که دین ما را نقاب کردند داخل شدن بعضی از شخصان اظهار اندیشه کرد. قید نمود که دین اسلام انسان را فقط به راه راستی، پاکی، آدمگری هدایت می‌سازد. دین اسلام به جنگ و جدال، خونریزی، آدمکشی و به دل کسی آزار دادن را اصلا اجازه نمی‌دهد و این حالت‌ها را بزرگترین گناه حسابیده است. پس رفتار آن گروه‌هایی که دین را نقاب کردند از روی قواعد دین مبین اسلام نبوده، مکر و فریب، جاهلی و ناپاکی بیش نیست. مفتش شعبه کارهای داخلی عاید اهمیت دین در تربیت انسان، تاریخ پیدایش آن، عرف و عادت‌های ملی بابایی، تروریسم، اکستریمیسم دینی اظهار عقیده نمود. قید گردید که جوانان را از جهت معنوی بای گردانیدن لازم است. تنها شخصی صاحب معنویات میتواند غایه‌های بیرونه را به خود قبول نکند. Bugun o'tkazilgan o'quv seminaridan maqsad shu So'x tumanida faoliyat olib borayotgan barcha maktablarda direktorlariga diniy ekstremizm, fundamentalizm, terrorizm huquqiy, diniy asoslarini tushuntirib, bu o'zlari direktorlik qiladigan maktablarda o'quvchilarga yetkazishi bo'yicha o'quv seminar trening o'tkazdikki, mana bizda sobiq ittifoq parchalangandan keyin o'sha mustaqil bo'lganimizdan keyin muhtaram birinchi prezidentimiz Islom Karimov aytgandek, bizni xalqimizda ongida g'oyaviy bo'shliq paydo bo'lib qolgan. Shu g'oyaviy bo'shliqni boshqa yot g'oyalar to'ldirmaslik uchun biz o'sha dinimizni asl maqsadi, mohiyati nima, mazmuni nimadan iboratligini o'quv seminar orqali maktab direktorlariga yetkazdik. Shu orqali biz boshqa maktablardagi o'quvchilarni ham ongini yot g'oyalardan oldin o'zimiz to'ldirib, dinimizda nimaga asoslanganligini, diniy ekstremizm, fundamentalizm nima ekanligini, terrorizm nima ekanligini tushuntirdik. واقعا اکثر وقت جوانان در نتیجه نداشتن دانش کافی، معنویت والا به دام غایه‌های ویرانکار گرفتار می‌شوند. از این خاطر خواه در عائله، خواه در مؤسسه تا مکتبی باشد، خواه در مکتب، به نسل جوان عاید همین گروه‌های ناپاک که دین پاک اسلام را نقاب کردند و اصلا مقصدشان ناپاکی است فهمانیدن لازم است. ما کیستیم، از اولاد کیها هستیم، پدر و بابایانمان در کدام رویه دینی رفتند؟ جواب درست همین سوال‌ها را به قلب و شعور نسل امروزه جاری کردن یکی از اساسی ترین وظیفه های جامعه امروز به شمار می رود. و وظیفه اساسی ما پداگوگ ها، ما رهبران مکتب ها فکر می کنم که از آن عبارت است که باید در هر زمان، در هر وقت، هر لحظه، هر ساعت در کار باشد ما درباره گرفتن پیش راه جنایتچی، درباره حالت های منفی که باعث به وجود آمدن جنایت می شود ما باید صحبت کنیم، باید نصیحت ها کنیم. نه فقط در مکتب، در خانه ها باید ما نصیحت کنیم به فرزندانمان تا که همین خالگی معنوی را ما پر کنیم. چون این مشورت با اشتراک نمایندگان حقوق و ترتیبات در مجلسگاه مؤسسه تا مکتبی ناحیه نیز شده گذشت. به مدیره های باغچه ها دایر به این مسئله مصلحت و مشورت و توصیه های مفید داده شدند. خلاصه گفتنیم که احتیاطکار باشید پدر و مادران عزیز و تقدیر فرزند خویش بی فرق نباشید، زیرا خطای خردکک شما که نتیجه به اعتباری شماست آینده حیات شیرین خودتان و هم فرزندانتان تلخ نمودنش از احتمال خالی نیست. آگاه باشید. طوری که توسط وسایل اخبار عموم آگاه هستید، در رسولیکمان بار اول با تشبث به واسطه پرزیدنت شوکت میرزیویف به مناسبت روز خاطره و قدرشناسی سپاریدن لنت شرف در وضع متنتن شده می‌گذرد که امروز چنین تدبیر در ناحیه سوخ نیز دایر گردید. حالا در همین خصوص نقل می‌کنیم. امروز به ناحیه نوازندگان ارکستر مرکز معنویات و معرفت آکروگ حربی شرقی تشریف فرموده در کوچه های مرکز مارش گذرانیدند و به هر یک نفر روبرو آمده لنت شرف سپاریدند.
پس آن در صحن حوله خانه مدنیت از جانب آنها دستور کنسرتی نمایش داده شد. با آنجا همه پیر و جوان جمع آمده تا در خوش و خرسندی کردند. از این گونه اعتبار که بار اول با تشبث پرزیدنت شوکت میرزیویف تشکیل گردید، دل مردم ناحیه لبریز از شادی و فرح گشت. خرسندی خود را گشته و برگشته بیان می‌کردند همه پیر و جوان. بدون شک تدبیر مذکور در دل جوانان حس وطن دوستی را از نو بیدار نمود. Mana bugun menga sharaflantirib qildi. Men qaysi kasb nimasi bo'lishidan qat'iy nazar O'zbekistonimga xizmat qilaman va sodiq farzand bo'lib qolaman. Biz uchun may sharaf bilan prezidentimiz tashabbusi bilan harbiylar kelib bayram uyushtirishmoqda. Bugun bayram ko'tarinki ruhda davom etmoqda. Biz bundan juda xursandmiz. Bunday bayramlar bo'lishi bizga juda ham yaxshi. Bunday bayramlar davom etishini istab qolamiz. O'zbekistonimizning sodiq farzandi bo'lib qolamiz. O'zbekistonimizga ko'z tegmasin. پس آن نوازندگان ارکستر حربی به دهه لیمبور رفتند و در صحن حوله مکتب دستور کنسرتی نمایش دادند. پیش از نمایش دستور موسیقی از خاطره نیک فرزند ارجمند و برومند این دهه که هنگام ادای خدمت وطن در ناحیه سریاسیا قهرمانانه هلاک گشته است خیرالدین خالبایف به یاد آوردند و لحظه سکوت ورزیدند. دستور کنسرتی در معرفتگاه مذکور خیلی خوش گذشت. اهمیت ورزش در کمالیابی انسان پیش از همه در مستحکم سازی سلامتی انسان خیلی کلان است. به همین خاطر در ناحیه‌مان مسابقه های ورزشی نه فقط در بین جوانان بلکه در بین کهنسالان و رهبران کارخانه و تشکیلات ها شده می‌گذرند. دیروز ماراتون شده گذشت در بین رهبران کارخانه و تشکیلات ها، اسکران و افسران. نقلی نوبتیمان در همین خصوص. Sport irodani mustahkamlash bilan birga kishida qat'iyat, matonat, chaqqonlik, intiluvchanlik xislatlarini shakllantiradi. Shu sabab bugun So'x tumanida korxona va tashkilotlar rahbarlari o'rtasida marafon musobaqasi tashkil etildi. Tuman hokimligi O'zbekiston yoshlar ittifoqi tuman bo'limi hamda jismoniy tarbiya va sport qo'mitasi hamkorligida tashkil etilgan marafonda 300 ga yaqin turli soha xodimi, xotin-qizlar, faxriylar hamda korxona va tashkilot rahbarlari ishtirok etishdi. Asosiy maqsad esa ishchi xodimlarni sportning barcha turlariga keng jalb etish, ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, bu orqali ularni turli kasb kasalliklardan muhofaza qilishdan iboratdir. Eng muhimi, badan tarbiya va jismoniy chiniqish kishining mehnat faoliyatini yaxshilaydi. Sog'lik qadrini bir xasta bo'lmasdan burun deb bekorga aytilmagan. Sabab bugun tumanimizda, So'x tumanida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish maqsadida katta marafon bo'lib o'tdi. Katta marafon bo'lib o'tdi deganimiz sababi shuki, bugun barcha tuman tashkilot korxona rahbarlari, tumanimizda xizmat qilayotgan askar-u zobitlar mana shu bugun 5 kilometrlik marafonda juda faol qatnashdi. Sport bilan shug'ullansak sog'ligimizga ham, o'zimizning ish faoliyatimiz ham yaxshi bo'lar ekan. Men shuni sezdim. Men o'zim ham shaxsan 5 kilometr masofaga birinchi bo'lib yetib kelmagan bo'lsam ham o'zim qatnashdim. Mana bugun o'zimni
tetik, yengil his qilyapman. Albatta men shuni xohlaymanki, har birimiz agar mana shu jismoniy tarbiya bilan shug'ullansak, sog'ligimiz mustahkamlanadi. Dar haqiqat sport irodani toblaydi, aniq maqsad sari intilish, qiyinchiliklarni bardosh va chidam bilan yengishga o'rgatadi. Inson qalbida g'alabaga ishonch, g'urur va iftixor tuyg'ularini tarbiyalaydi. So'x tumanida xizmat vazifasini o'tayotgan askarlardan biri yugurish marafonida birinchilardan bo'lib marra chizig'ini kesib o'tdi va g'oliblikni qo'lga kiritdi. Tadbir so'ngida so'z olganlar davlatimiz rahbari ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus sportni rivojlantirish, aholini sportga jalb etish kabi ezgu ishlarga xizmat qilishi xususida alohida ta'kidlab o'tdilar. Qiziqarli musobaqada faol ishtirok etgan hamda g'oliblikni qo'lga kiritgan ishchi xodimlar va xotin-qizlarga tuman hokimligi tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi. تدبیرهایی که در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه برگزار می‌گردند پیش از همه برای بلند برداشتن مدنیت خوانندگان، مدنیت کتابخوانی آنها و ساختن جهانبینی آنها نگرانده شده است. حالا لوحه‌های مخبرمان انور جان جوریف از مکتب‌های ناحیه‌مان پیشروی ساحه معارف و خوب کردن شرایط‌های خوانش دانش اندوزی طلبات زمان است و در این سمت از طرف حکومت ریاست کمان بسیار کارهای به چشم نمایان و نظررس کرده می شود و شده ایستاده است. یکی از سمت‌های اساسی پیشروی و پیشبرد ساحه این به عمل تطبیق نمودن سمت‌های گوناگون علم آموزی به حساب می رود. یعنی باید در بالا برداشتن درجه استفاده ثمره‌دار تعلیم مؤسسه‌های تعلیمی در راه تطبیق سازی اصول و راه‌های نوآورانه تعلیم باید دائما کوشش و حرکت نمایند. به این جهت مسئله در مقیاس ناحیه ما در اساس نشاندادهای مخصوص اعتباری خاص ظاهر کرده می شود و در اساس همین اعتبار بالا برداشتن استفاده و ثمره کارهای تعلیمی و تربیوی در مؤسسه‌های تعلیمی مقصد اساسی قرار می گیرد. به این موضوع مهم روز در مکتب رقم 1 محله استقلال اعتبار مخصوص می دهند. بنا به معلومات دیرکتور مکتب با برابر اجرای این طلبات ها در مکتب با گذرانیدن تدبیرهای گوناگون معنوی معرفی اعتباری خاص داده می شود از جانب ماموریت و جامعه آموزگاری این مؤسسه تعلیمی. به همگان معلوم است که ماه اپریل در مؤسسه‌های تعلیمات همگانی ماهانه فن‌های عملی دایر می‌گردد و ناگفته نماند به گروه فن‌های عملی فن‌های تکنولوژی صنعت تصویری نقشه‌کشی و مدنیت موسیقی داخل می‌شود. برای همین در مکتب رقم 1 به قریب تحت موضوع نمایش اقتدارها آزمون مسابقه بین صنفی دایر گردید. در آن دو دسته مونالیزا و دیزاینر اشتراک کرده با هم قوا آزمایی کردند. در تدبیری که اساساً خوانندگان صنف هفتم شرکت نمودند مهارت اشتراکداران از روی 6 نامیناسیا رسم کشی، برآوردن گزیده دیواری و حل کراسورد، جواب به سوال‌های ناگهانی و منطقی، نمایش کارهای ایجادی، موضوع آزاد، نمایش مهارت پزندگی دختران سنجیده و تحلیل کرده شد. باید گفت که اشتراک خوانندگان مکتب در آزمون‌های گوناگون ناحیوی نیز نظررس است. از این چند پیش شاگردان آموزگار شاکرجان دورانوف در آزمون ناحیوی اختراعکاران جوان سزاوار جای اول شده و همان خوانندگان در این آزمون اشتراک کردند. همچنین در تیار نمودن خوانندگان به آزمون سهم دیگر آموزگاران ظریف جان نصرالدینов، طالب جان مجیدov، مشهور مهردینова ها به اندازه بزرگ است. باید گفت که به مهارت اشتراکداران آزمون هیئت حکمات بهاگذاری کردند. در تدبیر مذکور نمایندگان شعبه تعلیم خلق ناحیه نیز حضور داشتند. همین طریق خوانندگان از روی شرط‌های گذاشته شده خیلی خوب برآمد کردند. در آخر هر دو دسته هم صاحب پنجه خالی گشتند و گفتن ممکن است در این مسابقه دوستی غلبه کرد. باید گفت که برگزاری این تدبیرها در بالاروی درجه مهارت خوانندگان نیز مساعدت میکند. در آخر به بهترین ها تحفه و اهداهای قیمتناک تقدیم گردید. ارزش بزرگ دیروز و امروز آینده را با هم میپیوندد خاطره است. اگر با عباره دیگر گوییم به خاطره و ندانستن خاطره تاریخی آینده را بنیاد نمودن از امکان بیرون است. امروزها در مقیاس مملکتمان بخشیده بر روز خاطره و قدرشناسی یعنی روز 9 می تدبیرهای گوناگون موضوع برگزار میگردند که برگزار کردن این قبیل تدبیرها در ناحیه ما نیز نظررس است. به قریبی در مکتب رقم 5 بخشیده به این سنه تاریخی تدبیر مفید برگزار گردید و در آن جماعت آموزگاری و مهمانان اشتراک کردند. خلق ما نام آن فرزندان فرزانه نام پدران و مادران را می‌داند که آنها در راه رشد ترقی وطن تمام عمر خود را بخشیدند و نام آنها را امروزیان
پاسوگیرامی می‌دارند و کار و فعالیت آنها برای هر یک ما شایسته عبرت و نمونه و پاسداری است. در مکتب مذکور بخشیده به یادبود خاطره آموزگارانی که در این مکان علم سالهای سال فعالیت بردند و امروز نام که آنها ورد زبان و کار نیکشان مورد ادامه قرار دارد تدبیر برگزار گردید. یکی از این قبیل آموزگارانی که با برابر فعالیت آموزگاری در دیگر ساحه‌های حیات فعالیت بردند دلبر خان، محمد علی و میباشند. همه اهل سوخ این نام را میشناسند و با نیکی به زبان میگیرند. یک چند سال فعالیت شادروان در شعبه عقد نکاح ناحیه آن کس را به تمام اهل سوخ شناسانید. فعالیت اساسی معلم باشد آموزگاری بود. دلبر خان محمد علی و یک چند سال فعالیت خود را در مکتب مذکور به صفت آموزگار گذرانیده راه سوی رهبری محض از همین درگاه علم و معرفت گرفته بودند. تدبیر مذکور با کوشش و تشبث آموزگاری فعال پیشقدم مکتب موجوده خان دامالله و گذرانیده شد و در این تدبیر خاطر نمایندگان مکتب، شعبه مدافعه، اهل بیت و پیوندان شادروان، خوانندگان، جماعت آموزگاری همچنین نمایندگان کارگاه‌های جماعتی و شعبه تعلیم نیز اشتراک کردند. این معلمه بودند که بسیار خدمت‌های بی‌منت برای خلق کردند. بیشتر شاگردان آن معلمه در ساحه‌های گوناگون حیات فعالیت میبرند. در از تدبیر حاضران، همکاران شادروان، فرزندان، آموزگاران، دیگر مهمانان این تدبیر مذکور همچنین نمایندگان شعبه تعلیم و شعبه مدافعه سخن نموده عاید راه عبرتناک فعالیت پرثمر شادروان حرف زدند و قید نمودند که نام نیک و کار نیک این قبیل انسان‌های نیکسیریش دائما مورد پاسوگیرامی داشت قرار خواهد گرفت. این بود بخش اخبار تلویزیونی سوخ که شما توسط آن باخبر و رویدادهای آخرین رو شناس گشتید و در همین جا به بخش اخبار حسنی انجام میبخشیم. خیر، سلامت باشید و با برنامه‌های تلویزیونی سوخ بمانید.